اگه فکر میکنی سورچه فقط یه گرد سفید ساده، یه ماده متداول یا یه هروئین ارتقا یافته است که چند ساعت آرامش، بی‌حسی یا پرواز کاذب به تو میده، سخت تو اشتباهی. سورچه در واقع یکی از خالص‌ترین، فشرده‌ترین و در عین حال خطرناکترین فرم‌های هروئین فراوری شده آزمایشگاهیه که اغلب با ناخالصی‌های شیمیایی سنگین، بنزودیازپین‌های صنعتی و مواد سرکوب کننده شدید دستگاه عصبی ترکیب میشه تا مستقیما دست روی حساس‌ترین، تاریک‌ترین و آسیب‌پذیرترین نقاط روان و جسم تو بذاره. من به عنوان کسی که هم تو اتاق روانکاوی پای حرف‌ها، گریه‌ها، حسرت‌ها و ترومای عمیق بیماران نشستم و هم تو بخش بالینی با تشنج‌ها، دردهای استخوانی شدید، افت شدید فشار خون و فروپاشی جسمی سر و کار داشتم، میخوام بدون هیچ شعار، قضاوت، نصیحت یا حرفای تکراری دقیقاً به تو بگم چه بلایی داره سر روح و جسمت میاد. من تو این ویدیو قرار نیست حرفای کلیشه‌ای تحویلت بدم، بلکه میخوام با یه بررسی عمیق روانکاوانه و کالبد شکافی دقیق بدن نقشه راه واقعی، علمی و کاملا عملی برای نجات از این سیاهچاله رو قدم به قدم ترسیم کنم تا اگه خودت یا یکی از عزیزانت تو این دام گیر افتاده، راه بیرون اومدن رو شفاف، روشن و بدون ابهام پیدا کنه. قبل از اینکه حتی یک کلمه در مورد سم‌زدایی جسمی یا روش ترک حرف بزنیم، باید به مهمترین سوال پاسخ بدیم. چرا سورچه؟ چرا بین این همه مواد مختلف تو جذب این ماده شدی؟ روانکاوی به ما یاد داده که هیچ اعتیادی اتفاقی نیست. مواد مخدر با خلوص بالا و تاثیرگذاری سریع مثل سورچه متخصص پنهان کردن زخمی هستند که سالها تو ناخودآگاهت ریشه کرده بود. سورچه دقیقاً دست میذاره روی ترومای سرکوب شده و دردای هیجانی که توان پردازش اونها رو نداشتی. شاید این زخم خشم سرکوب شده از یه رابطه خانوادگی آسیبزا تو کودکی باشه، یا احساس طرد شدگی، یا فشارهای خورد کننده معیشتی و اجتماعی که تو رو به این نتیجه رسونده که دیگه توان جنگیدن نداری. وقتی سورچه رو مصرف میکنی، در واقع داری یه مکانیزم دفاعی روانی کاذب ایجاد میکنی. این ماده نیاز ارضا نشده بی‌حسی احساسی رو ارضا میکنه. کسایی که به سمت سورچه میرن معمولاً افرادی هستن که حساسیت روحی خیلی بالایی دارن. آدم‌هایی که اضطراب فراگیر، حس بی‌ارزشی یا احساس تنهایی عمیق رو با یه شدت خیلی بیشتر از دیگران تجربه میکنن. سورچه برای این افراد مثل یه مادر شیمیایی عمل میکنه. یه آغوش کاذب، گرم و امن که به مغز میگه لازم نیست نگران هیچ چیزی باشی. همه چیز امنه، درد وجود نداره و تو در امانی. اما این آغوش امن یه تله بیرحمانه است. پر کردن کاذب خلاهای روانی با ماده‌ای که خلوص و قدرت تخریب بالایی داره باعث میشه ساختار شخصیتی فرد به تدریج دچار گسست بشه. اگه به الگوی رفتاری و شخصیتی افرادی که درگیر سورچه میشن نگاه کنیم، یه سناریوی تکراری رو میبینیم. فرد اول برای فرار از یه بحران روحی، یه دوره افسردگی شدید یا حتی برای جبران افت انرژی تو زندگی کاری و روزمره سراغ اون میره. تو روزهای اول سورچه نقش یه سوپرمن رو بازی میکنه. انرژی کاذب، تمرکز بالا و احساس قدرت مطلق به فرد میده. اما خیلی زود الگوی رفتاری تغییر میکنه. فرد شروع میکنه به ایزوله کردن خودش. روابطش با دوستا و خانواده‌اش کمرنگ میشه. چون هیچ رابطه انسانی نمیتونه اون میزان از دوپامین و سرخوشی مصنوعی رو بازسازی کنه. فرد کم کم دچار احساس گناه شدید میشه. گناه از پنهانکاری، گناه از خرج کردن زیاد پول و گناه از این که میبینه کنترلی روی رفتارش نداره. این احساس گناه خودش تبدیل به یه اضطراب جدید میشه و فرد برای فرار از این اضطراب جدید دوباره مجبور دوز سورچه رو بالاتر ببره. این همون چرخه معیوبیه که ناخودآگاهت رو درگیر کرده و تو رو توی زندان روانی حبس کرده.
حالا بیا از زاویه پزشکی و با زبون خیلی ساده و ملموس بررسی کنیم که این ماده وقتی وارد بدنت میشه دقیقاً چه فرایندی رو طی میکنه. سورچه به خاطر خلوص بالای هروئین و فراوری ویژه آزمایشگاهیش خیلی سریعتر و شدیدتر از تریاک و شیره وارد جریان خون میشه و از سد دفاعی مغز عبور میکنه. تو مغز همه ما سیستم گیرنده های افیونی یا همون گیرنده های اوپیویدی وجود داره که وظیفه دارن تو حالت طبیعی با افزایش اندورفین دردهای جسمی و روحی ما رو تسکین بدن. وقتی سورچه وارد مغز میشه به تمام این گیرنده ها هجوم میبره و یهویی یه سیل عظیم از دوپامین، یعنی همون ماده شیمیایی پیامرسان لذت، پاداش و انگیزه تو سیستم مغزی آزاد میشه. اما سیستم عصبی انسان فوق‌العاده هوشمند و خودتنظیمگره. وقتی مغز ببینه از بیرون یه حجم عظیم از مواد شیمیایی وارد میشه، برای حفظ تعادل حیاتی خودش گیرنده های طبیعیش رو خاموش یا اصطلاحاً حساسیت زدایی میکنه و تولید دوپامین و اندورفین داخلی رو تقریباً به صفر میرسونه و اینجا پدیده تحمل یا مقاومت بدنی شکل میگیره. یعنی بعد از یه مدت کوتاه دوز قبلی دیگه اون حس لذت یا آرامش اولیه رو ایجاد نمیکنه و بدن فقط برای اینکه به دردهای شدید استخوانی، بیقراری و تب مبتلا نشه محتاج مصرف مجدد میشه. در واقع مصرف از حالت لذت جویی به حالت درمان درد خماری تغییر فاز میده. تغییرات کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت سورچه روی ظاهر و رفتار فرد خیلی جدی و ویرانگره. تو کوتاه مدت مردمک چشما خیلی ریز و سوزنی میشه. خستگی، چرت زدنهای سنگین وسط صحبت کردن، اصطلاحاً نعشه خوابی و کندی شدید تنفس رخ میده. تو میان مدت و بلند مدت پوست صورت دچار تیرگی عمیق، لک و گودی زیر چشم میشه. سیستم هورمونی به شدت افت میکنه. میل و توانایی جنسی کاملا نابود میشه. دندونها به خاطر خشکی دهان و ناخالصی‌های شیمیایی ماده دچار پوسیدگی سریع و ریختگی میشن و فرد از نظر رفتاری دچار انزوای شدید، دروغگویی پنهان برای تامین مالی ماده، پرخاشگری تو زمان نرسیدن ماده و بی‌حسی کامل عاطفی نسبت به خانواده و عزیزترین افراد زندگیش میشه. برای خارج شدن از این باتلاق اولین قدم مرحله صفر و شکستن کامل انکاره. باید با خودت شفاف باشی. تا زمانی که فکر کنی میتونی سورچه رو کنترل شده مصرف کنی یا فقط تو آخر هفته ها بزنی، در حال فریب دادن خودت هستی. باید محیطت رو پاکسازی کنی، تمام ابزارهای مصرف رو دور بریزی و ارتباطت رو با ساقی ها و افرادی که مصرف کننده هستن کاملا قطع کنی. درباره شیوه قطع این ماده، روش قطع یهویی یا همون اصطلاحاً ترک یابویی برای ماده سنگین و فراوری شده‌ای مثل سورچه به هیچ وجه از نظر پزشکی و روانکاوی توصیه نمیشه. قطع ناگهانی سورچه باعث افت شدید فعالیت‌های حیاتی، شوک شدید به سیستم اعصاب مرکزی، افت فشار خون، آریتمی قلبی و اسهال و استفراغ شدید میشه. این علائم تو 99% موارد فرد رو دوباره به سمت دوزهای بالاتر مصرف برمیگردونه. روش استاندارد و علمی کاهش تدریجی یا همون افت دوز با برنامه‌ریزی دقیقه. تو این روش دوز مصرفی باید هر 5 تا 7 روز حدود 10 تا 15% کاهش پیدا کنه. مثلا اگه کسی روزانه حدود 2 گرم مصرف داره، جدول کاهش دوز اون اینجوری باید طراحی بشه: هفته اول کاهش به 1.7 گرم تو روز و تقسیم اون به 3 دوز ثابت تو ساعت‌های مشخص. هفته دوم کاهش به 1.4 گرم تو روز. هفته سوم کاهش به 1.1 گرم تو روز. هفته چهارم کاهش به 8 گرم تو روز و به همین ترتیب تا رسیدن به حداقل دوز ممکن و قطع کامل زیر نظر پزشک. این شیب ملایم و حساب شده به سیستم اعصاب مرکزی فرصت بازسازی گیرنده ها و تطبیق با شرایط جدید رو میده.
تو روزهای اولیه قطع کامل مصرف، کنترل ولع شدید یا وسوسه ذهنی کلید اصلی بقا تو پاکیه. برای مدیریت این وسوسه ها باید از تکنیک های مؤثر رفتار درمانی استفاده کنید. تکنیک اول تأخیر 15 دقیقه‌ایه. ولع مصرف مثل یه موج سینوسی تو مغز بالا میره، به اوج میرسه و بعد از چند دقیقه فروکش میکنه. اگه تو لحظه هجوم وسوسه 15 دقیقه تصمیم گیریت رو به تأخیر بندازی، موقعیت فیزیکیت رو تغییر بدی و دست صورتت رو با آب سرد بشوری، شدت موج تو مغز شکست میخوره. تکنیک دوم شناسایی و خنثی‌سازی محرکاست. پاکسازی کامل تلفن همراه از شماره فروشنده ها یا دوستای هم مصرفی، از بین بردن تمام ابزارهای مصرف مثل فندک، زرورق یا سرنگ و تغییر مسیرهای رفت و آمد روزانه که یادآور دوران مصرف هستند از مهمترین کاران. و تکنیک سوم انحراف فکر و تغییر بدنیه. یعنی به محض ایجاد وسوسه، انجام فعالیت‌های فیزیکی مثل دوش آب گرم یا سرد، 10 بار تنفس عمیق شکمی یا تماس تلفنی با یه فرد پشتیبان و آگاه میتونه ولع شدید مصرف رو کنترل کنه. توی این مرحله وارد بحث دارو درمانی و مکمل‌های کمکی میشیم. این داروها و مکمل‌ها برای آگاهی تخصصی شما و حتما و قطعاً باید با تنظیم دوز توسط پزشک معالج تجویز بشن. برای مدیریت علمی علائم فیزیکی خماری، کاهش دردها و بازسازی اعصاب، پروتکل‌های دارویی مشخصی تحت نظر پزشک وجود دارند. برای کاهش عوارض شدید سمپاتیک مثل تعریق سرد، لرزش، ضربان قلب بالا، فشار خون ناپایدار و بیقراری، داروی کلونیدین تحت نظارت دقیق تجویز میشه که معمولاً با دوز 1 میلی گرم هر 8 ساعت شروع میشه و با فروکش کردن علائم به مرور قطع میشه. برای کنترل دردهای شدید عضلانی و استخوانی و به خصوص بیقراری پاها تو شب، داروی گاباپنتین با دوز 300 میلی گرم تحت نظر پزشک و یا مسکنهای غیر مخدر مثل ناپروکسن 500 میلی گرمی هر 12 ساعت همراه با غذا توصیه میشه. برای کنترل اسپاسم ها و گرفتگی های شدید عضلانی، داروی باکلوفن با دوز 10 میلی گرم هر 12 ساعت و یا متوکاربامول با دوز 500 میلی گرم هر 8 ساعت میتونه استفاده بشه. برای مدیریت اسهال و مشکلات گوارشی ناشی از واکنش روده، لوپرامید با دوز اولیه 2 میلی گرم به ازای هر بار اسهال و حداکثر 6 میلی گرم تو روز برای 3 روز اول توصیه میشه. همینطور برای درمان بیخوابی‌های شدید و اضطراب حاد روزهای اول میشه از داروی ترازودون با دوز 50 تا 100 میلی گرم 1 ساعت قبل از خواب برای یه مدت کوتاه و کنترل شده استفاده کرد. در کنار داروها، پروتکل مکمل‌ها و نوتروپیک‌ها هم برای ترمیم گیرنده‌های مغزی و بازگردوندن انرژی حیاتی الزامیه. مصرف قرص جوشان NAC یا همون N-استیلسیستئین با دوز 600 تا 1200 میلی گرم 2 بار تو روز، یعنی صبح و عصر، به پاکسازی کبد و کاهش وسوسه روانی از طریق تنظیم گلوتامات مغز کمک میکنه. مکمل التیانین با دوز 200 میلی گرم روزانه جهت کاهش اضطراب و بازسازی مسیرهای آرامش بخش مغز خیلی مفیده. استفاده روزانه از ویتامین‌های گروه B به صورت خوراکی با دوز بالا و یا تزریقی برای ترمیم غلاف‌های عصبی آسیب دیده و کاهش سوزش و کرختی دست و پا کاربرد زیادی داره. مصرف زینک هم با دوز 30 میلی گرم همراه با مصرف 400 میلی گرم منیزیم گلیسینات و یا منیزیم سیترات شبها قبل از خواب برای کاهش شدید اسپاسم‌های عضلانی، کاهش بیقراری پاها و ایجاد آرامش تو سیستم عصبی مفیده. استفاده از التایروزین با دوز 500 تا 1000 میلی گرم صبح با معده خالی به عنوان پیشساز طبیعی برای بازسازی سریعتر ذخایر نابود شده دوپامین و نورپینفرین تو مغز استفاده میشه. مصرف روزانه 1000 تا 2000 میلی گرم ویتامین C برای کاهش استرس اکسیداتیو و تقویت سیستم ایمنی تضعیف شده و کمک به پاکسازی سریعتر سموم از بدن کمک میکنه.
و امگا 3 با دوز حداقل 1000 میلی گرم تو روز برای کاهش التهاب‌های سیستم عصبی و بهبود عملکرد شناختی مغز خیلی مفیده. از نظر سبک زندگی و پاکسازی محیطی، نوشیدن روزانه حداقل 3 تا 4 لیتر آب میوه‌های طبیعی و مایعات حاوی املاح مثل آب سیب و هویج و یا آب با پودر ORS برای دفع سریعتر سموم کلیوی و جلوگیری از دهیدراته شدن بدن ضروریه. رژیم غذایی باید سرشار از پروتئین‌های سبک و زودهضم مثل مرغ و ماهی، تخم مرغ، مغزها و سبزیجات تازه باشه تا مواد مغذی لازم برای ساخت ناقل‌های عصبی فراهم بشه. در نهایت پیاده روی‌های سبک و منظم روزانه تو هوای آزاد، قرار گرفتن مقابل نور خورشید، وان آب نمک برای کاهش درد عضلات و تنظیم دقیق ساعت خواب به سیستم ریتم شبانه روزی بدن کمک میکنه تا سریعتر به حالت طبیعی برگرده. فراموش نکن که مسیر پاکی و خروج از تاریکی سورچه یه فرایند بازگشت به خویشتن واقعی، بازیابی عزت نفس و آشتی با روان خودته. دردی که تو فرایند سمزدایی و بازتوانی میکشی درد نابودی تو نیست، بلکه درد زنده شدن دوباره سلولها، اعصاب و روان توئه که سالها زیر خاکستر سورچه دفن شده. تو تنها نیستی. هزاران نفر این مسیر دشوار رو با ابزار علمی، پشتیبانی دارویی و ترمیم روانی طی کردن و امروز تو سلامت، عزت و شفافیت کامل زندگی میکنن. از تو میخوام همین حالا تو کامنت ها برام بنویسی که تو چه نقطه ای از این مسیر هستی. چه ترسی توی وجودت داری یا چه قدمی قرار از همین امروز برای نجات خودت یا عزیزات برداری. نوشتن و به اشتراک گذاشتن تجربیات شما این فضا رو به یه جامعه امن، همدل و آگاه برای نجات ما تبدیل میکنه. موفق باشید.